تو این ویدیو بچه قراره در مورد فیلترها صحبت کنیم. ما دو بخش کلی برای فیلترها داریم. یه بخشی که مربوط به خود شما میشه که به کاربرت میگی که شما قابلیت نداری که اون حالت ویژوال رو فیلتر بکنی بر اساس خواستت. یه بخشی به کاربرت این توانایی رو میدی که بتونه ویژوالش رو بر اساس خواسته‌ای که داره تغییر بده. یه مبحث یوز از فیلترینگ هم داریم که اون میره سمت داشبوردینگ و ساخت داشبورد که اونجا کاملا در مورد این موضوع صحبت میکنیم. اینجا قراره تو بخش اول پارت یکش قراره ما بیایم در مورد فیلترهای سمت خودمون صحبت کنیم و بعد بریم سمت استفاده برای اینکه کاربر بتونه اون حالت فیلترینگ رو داشته باشه و اون خروجی که مد نظرش هست رو ببینه. پس دو بخش کلی، یکی سمت شماست که شما فیلترینگ رو اعمال میکنی و کاربر دیگه نمیتونه روی خروجی و نمایش اون ویژوالیزیشن تغییری ایجاد بکنه، و بخش دوم شما این قابلیت رو به کاربر میدی که بتونه این حالت فیلترینگ رو روی دیتاهاش اعمال کنه و ویژوالیزیشنش رو تغییر بده بر اساس خواسته ای که میخواد. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم. خب سفر اینتایر ویو میکنم. یه باکسی ما اینجا داریم به اسم فیلتر. هر اتفاق چه سمت کاربر چه سمت خود شما باشه بخواید فیلترینگ رو اعمال بکنید، حتما باید از این کارت استفاده بکنید. تو بخش اول من میام کاتگوری رو روی صفحه قرار میدم. ببینید بچه‌ها روی صفحه بخش اولش جنرال هستش، یوز کاستوم ولیو لیست میتونید درست کنید، یوز آل میتونید درست بکنید، یا هر کدومو که خاصی فقط تیکش رو میزنی. اینجا داره بهتون میگه چند تا ولیو رو انتخاب کردید. اگر اکسکلود کنید خارجش میکنه دیگه، فقط تکنولوژی رو کیپ میکنه، نگه میداره. اینجا هم داره دوباره همون موضوع رو تکرار میکنه، میگه که شما 2 تا از 3 تا ولیو رو اکسکلود کردید. بچه اکسکلود یعنی خارج کردن، اینکلود یعنی نگه داشتن. خب من برمیگردونم به حالت اول. بچه هر کدوم رو که نخواستید با بخشش، حالا ممکنه که جنرال، وایت کارت، کاندیشن یا تاپ باشه، فرقی نمیکنه، برگردید به حالت اولش، چون اگه برنگردونید ممکنه که اون فیلتر رو اعمال بکنه. درست شد؟ و یه گزینه سرچ هم اینجا براتون قرار داده که شما میتونید سرچ رو هم انجام بدید. اگر تعداد ولیاتون زیاد باشه لازم نیست خیلی سرچ بکنید، اسکرول کنید بیاید پایین. یه حالت سرچ خیلی ساده و سریع است که میزنید پیداش میکنید. رو حالت وایت کارت شما مچ میکنید یک ولیو رو، یک مقدار رو، مثلا برای مثال تی رو، درسته؟ هر چیزی که داخلش تی وجود داشته باشه تو ولیواتون، استارتش با تی باشه، اندش با تی باشه، به تی ختم بشه، یا نه فقط مچ تی رو برای من نگه دار. اینجا شما میتونید به سادگی اگر اینو اکسکلود کنیم، ببینید شرایط اکسکلود رو بهتون میده، خارج میکنه، ولی به صورت حالت دیفالت اینکلود هستش. کلیر میکنم که تأثیری نذاره و خیلی راحت بتونم بقیه اگه خواستم روی تب کاندیشن یا تاب کار بکنم. این هم از مبحث اکسکلود. بچه پایین هم براتون یک دکمه ریست گذاشته، میزنید برمیگردونیم به حالت اول، یا حالا کلیرش کنید یا ریستش کنید که برگرده به حالت اول. کاندیشن چی میگه؟ خب به صورت کلی میگه بایفیل، میگه مجموع فروشایی که مساوی نباشه، یعنی مخالف باشه، کوچکتر مساوی بزرگتر و بزرگتر مساوی. اپراتورتون رو انتخاب میکنید.
عددتون رو وارد میکنید. اگر عددتون رو نمیدونید لود رو میزنید. اینجا معمولا بهتون میگه حالا واسه ما نال رو برگردون. روی خود ساب کتگوری ها خیلی راحت تر میتونه مینیمم ماکسیموم رو بهتون بده که شما میتونید انتخاب بکنید و بزنید مجموع فروش هایی که بالای 800,000 دلار باشن. برای مثال برو برای من اینها رو جدا کن و نگه دار. این کار رو براتون انجام میده. چون مینیمم ماکسیموم رو نال داد و من خودم به صورت کلی دیدی که رو دیتا داشتم این گزینه بود. یه گزینه اینجا داره بای فرمولا که میتونید فرمول بزنید و خروجی رو بر اساس اون فرمول بیاد بهتون نمایش بده. فرق نمیکنه بچه‌ها. حالا خواستید از خود بای فیلد استفاده میکنید یا میخواید میبرید سمت فرمولا که سمت فرمولا بار میشه و کارتون رو با فرمول انجام بدید. میریم رو تب تاپ. توی تاپ ما میگیم 10 تا محصول برتر از نظر فروش رو بیا و برای من نمایش بده. درسته؟ ما اینجا میکنیم 5 تا، اما یه نکته ریزی اینجا وجود داره. من اپلای میکنم چیزی رو به من نمایش نمیده. کاملا درسته، چون من 3 تا ولیو دارم. چجوری بیاد 5 تا رو به من نمایش بده؟ درست شد؟ خب پس من اینم برمیگردونم به حالت اولش و میگم اوکی فعلا اینو نگهش دار با همه ولیوهایی که داره. ساب کتگوری رو میایم میندازیم روی تب فیلتر و از گزینه تاپ بای فیلد رو انتخاب میکنیم. 10 تا محصول برتر که نه، 5 تا محصول برتر از نظر فروش رو بیا به من نمایش بده. اپلای میکنیم، 5 تا محصول رو نشون میده. 3 تا محصول رو میایم بهش میدیم بهمون نمایش بده. 3 تا محصول رو میده. یا نه کلا میگیم 20 تا محصول رو بیا نمایش بده. وقتی بچه‌ها بیشتر از رنج اون عدد فیلد ها میزنید ماکسیموم رو خودش پیدا میکنه و نگه میداره. این برای بخش اول. توی بخش اول کاربر نمیتونه فیلتری رو خودش انتخاب بکنه و ویژوال براش فیلتر بشه بر اساس اون خواسته ای که داره. پس ما یاد گرفتیم یک فیلتر رو اعمال کنیم که به کاربر ندیم. تو ویدیو بعدی میخوایم در مورد خود کاربره صحبت کنیم که کاربر چجوری بیاد از این فیلترها استفاده بکنه. خب حالا برای این بخش روی خود فیلترها کلیک راست میکنی. یه گزینه ادیت فیلتر داره که میزنی همون صفحه براتون کار باز میشه. گزینه دوم شو فیلتره. وقتی شما شو فیلتر رو میزنید کاربر قابلیت رو داره که دونه دونه انتخاب بکنه. میبینید اینجا هم تاپ 20 واسه من زده 20 محصول برتر. خب من میام اینجا ادیت رو میزنم، خیلی جالب بود و اینو ناون میکنم اپلای میکنم، دیگه اون برداشته میشه. یعنی دیگه من هر تعدادی که خودم بخوام از اینجا کاربر، من الان به عنوان یک کاربر دارم انتخاب میکنم و داره نمایش میده. یعنی من این فیلتر رو به کاربرم دادم. خب ساب کتگوری و خود کتگوری رو من شو فیلترش میکنم. هر کدوم از اینا رو من برمیدارم. بچه دقت کنید زیر مجموعهش رو فقط به من میده. البته زیر مجموعه‌ای که من انتخاب کردم پایین هم کم نمیکنه، یعنی فقط خود زیر مجموعه تکنولوژی رو نگه نمیداره که من بتونم خیلی با فوکس بیشتر بتونم انتخابامو انجام بدم. چون نمیدونم آرت زیر مجموعه تکنولوژی هست این و نمیدونیم که کدوم یکی از اینها زیر مجموعه تکنولوژی هست که بتونیم انتخاب دقیق تری داشته باشیم. خب گزینه add to contacts رو داره که به نوعی به زمینه اضافه میکنه و خیلی باعث میشه که سیستم شما کند بشه. خیلی خیلی با دقت بالا میاد این فیلتر رو اعمال میکنه. گزینه apply to worksheet رو داره که اولین گزینهش all using related data source. از اسمش مشخصه، یعنی روی تمام دیتا سورس های من بیا این فیلترینگ رو اعمال کن. گزینه بعدی all using this data source میگه فقط روی این دیتا سورس بیا این کار رو انجام بده، کاری به ریلیتد ها و ارتباطات و جداول دیگه نداشته باش. only this worksheet. اگر ما چند تا شیت دیگه هم داشتیم، من بیام اینجا یه بار دیگه میزان فروشم اینجا بدم، بیایم سمت
خود اینجا رو فیلتر کلیک کنیم رو شیت اولمون، نگاه کنید یه گزینه دیگه سلکت ورکشیت هم اضافه کرد. خب سلکت ورکشیت بهتون میگه چی؟ میگه شما میتونید شیت هایی که میخواید تأثیر بذاره فیلترینگ روی اونها رو انتخاب بکنید و ازش استفاده بکنید. کرییت ست داره که در موردش جلوتر صحبت می‌کنیم. اتریبیوت میتونید بگیرید و یه اتریبیوت بهتون میده و اینجا میتونید به عنوان مژر مینیمم ماکسیمم کانت یا کانت دیستینگ هم ازش استفاده کنید که کاری باهاش ندارید. حالا گزینه خود فیلترها میشن. یه گزینه داره که اینجا شما میتونید بزنی حالت فیلترینگ رو ازش برداره، یه حالت فایند ولیوز داره و اینجا یه آپشن داره میگه ادیت فیلتر میکنی، ریموو فیلتر میکنی. اینجا هم دوباره همون اپلای تو ورکشیت هست، از اینجا هم براتون قرار داده که شما بتونید استفاده بکنید. فرمت بخشی که شما میتونید بخش فرمتینگش رو ببینید. خب بر اساس all filter and set control this filter or set control که میتونید حالت اون مبحث زیباسازیش رو داشته باشیم. با هم دیگه الان ببینیم. کاستومایز، برای کاستومایز کردن مثلا من یه گزینه اپلای باتن میذارم، میگم تا زمانی که من اپلای نکردم شما فیلتر رو اعمال نکن. بقیه موارد رو هم میتونید بردارید. شو سرچ باتن رو میتونید بردارید، اینکلود اکسکلود رو میتونید، تایتلش رو میتونید بردارید که نوشته کاتگوری، ادیت تایتل میتونید انجام بدید. خب بخش اول فرمتش رو با هم دیگه بریم ببینیم. میگیم بخش تایتلشه، سایزش رو بزرگ کن، رنگش رو تغییر بده، مثلا الاینمنتش هم بذار رو حالت سنتر. بادیش که خودش میشه مبحث بادیش هستش، رنگش رو تغییر بده، مشکی بکن، بولدش کن و حالت شیدینگش هم توصیه کم رنگ میذاریم، همون که تو جلسات پیش در موردش هم صحبت کردیم. خب میریم گزینه ادیت تایتل. ادیت تایتل تایتل خودشه. نگاه کنید من یه بار دیگه استفاده بکنم این دیگه تایتلش رنگش تغییر میکنه. همینجا میتونیم اینو تغییرش بدیم. من دوباره بیام مشکیش بکنم. شما هر رنگ کاستوم دیگه هم بخواید میتونید به راحتی انتخاب بکنید. گزینه بعدی تایتلش رو میتونید بعدیم ادیت تایتل، حالت سینگل ولیو به صورت سینگل ولیو. سینگل ولیو فقط قابلیت رو میده که روی یه دونه از اینها شما بتونید حالت فیلترینگ رو انجام بدید برای یه ولیوز. خب گزینه بعدی سینگل ولیو دراپ داون، به صورت دراپ داون یه دونه میتونید انتخاب کنید. گزینه بعدی حالت سینگل ولیو اسلایسریه که شما میتونید به صورت اسلایسری این کار رو انجام بدید. از نظر زیبایی بیشتر داریم توی این موضوع صحبت میکنیم. مولتی ولیو لیست خب دیفالتشه. مولتی ولیو دراپ داون خب این به صورت دراپ داونیه، شما خیلی راحت تر میتونید، فضای کمتری هم تو داشبورد قطعا براتون میگیره. مولتی ولیوز کاستوم لیست میتونید به صورت کاستوم لیست استفاده بکنید، یعنی هر چی که خواستید اس رو بزنید سرچ بکنه آفیس ساپلایرز رو میاره، شما تیکش رو میزنید. و گزینه بعدی وایت کارت مچه که نمونهش رو اونجا دیدیم دیگه، نمونهش رو توی مبحث خود حالت فیلترینگ ها دیدیم. من اینو برمیگردم به حالت دراپ داونش به صورت مولتی ولیو دراپ داون، درسته؟ یا حالت خودش رو بذاریم که حالت دیفالتش هستش. حالا من یه قابلیت میخوام که وقتی تکنولوژی رو برداشتم زیر دسته هاشم تغییر کنه. بذارید من از کاستوم اینا برش داریم، تکنولوژی رو برداشتم زیر مجموعه هاشم این پایین حذف بشه، این داره همه رو نمایش میده و من نمیدونم کدومشه. نگاه کنید همه رو داره نمایش میده. روی فیلتر دوم کلیک راست میکنید، یه گزینه داره به اسم Only Relevant Values. اینو که میزنید حالا با هر فیلتری که توی کتگوری اعمال میشه زیر مجموعهش رو براتون نگه میداره که شما میتونید انتخاب بکنید یا بذارید بمونه و خیلی راحت تر این کار رو انجام بدید. ببینید من الان آفیس ساپلایرز رو بزنم زیر مجموعهش رو، فرنیچر رو بزنم زیر مجموعهش رو نمایش میده.
اگر آلم بزنم که همه رو به صورت کامل نمایش میده. اینم از مبحث فیلترینگ، چه سمت کاربر چه سمت خود شما، که در موردش به صورت کامل توضیح دادیم. هر نوع فیلترینگی میخواید اعمال بکنید روی کل دیتا سورس ها، روی این دیتا سورس، روی شیت های مختلف، و یا فقط روی این شیت اعمال بشه، روی شیت های دیگه اعمال نشه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.